سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که هر جا که هستید حالتون خوب و عالی باشه. امروز سه‌شنبه است 16 می و ساعت هم تقریبا 12 ظهر. ما در شهر نوشهر هستیم و میخوایم بریم تو این ویدیو سه‌شنبه بازار که یکی از بازارهای خوب و محلی و قدیمی شهر نوشهر هست و با هم دیگه ببینیم. خالدار معروفه، چرفتر از زیتونه دیگه است. مثل موز خالدار، سیب خالدار. این بازار دقیقاً در کنار ساحل سیترا نوشهره و دقیقاً هم در کنار دریای خزر هستش که حالا بریم جلوتر بهتون نشون بدم. حالا بعد اینکه بازار رو بهتون نشون دادم و هم دیگه دیدیم، حتما به کنار دریا هم میریم و اونجا هم بهتون نشون میدیم. سه‌شنبه بازار شهر نوشهر یکی از بهترین بازارهای محلی شمال ایرانه که تقریباً شما میتونید همه چی تو این بازار پیدا کنید. انواع اقسام میوه ها و ترشیجات و سبزیجات و دیگه لباس و مایحتاج خونه رو میتونید پیدا کنید که نسبت به بازارهای دیگه قیمت مناسبتر و به قولی ارزونتری داره. آقا سیب زمینی بنده بیا سیب زمینی آبشم پایینی کدوم 140 250
دستت نیفتاره روی شهر 400 میشه قرارش بعد همون قصد تو هم انقدر فراد شد Amelanga bim majale la bim. الان بخرم 450 تومن دو بوته ای هم اینم میخوای؟ هر باش پایانه نه اینا نه چون اینا رسمی هن اونا از این ماشینی رسمی نه از رسمی اونا ماشین کشیدی؟ آبیا به خدا از اینو سرسر زمان موبدان و موبد دم برون و بشان کشیدان از چی اومدی به میگی؟ اگر بیای اگر نمیایی
قولم میدم که دوباره همین بخره. چیز که میشه بیان اندازه حل نو اینجا دختر امیدواریم که تا اینجا از این ویدیو خوشتون اومده باشه. بریم کنار دریا و ساحل دریا هم کمی ببینیم و کمی اونجا قدم بزنیم. خب الان ما گفتیم که تا اینجا که اومدیم بیایم ساحل نوشهر رو هم بهتون نشون بدیم. تو این روز آفتابی بریم ببینیم که ساحل نوشهر چجوریه و اینکه ویدیو رو هم تموم کنیم. این هم از دریای خزر یا همون دریای مازندران. دریا میبینید دیگه، اگه مشخص باشه خیلی گل‌آلوده. اونم به خاطر اینه که دیروز پیروز خیلی بارون شدیدی داشت توی نوشهر میومد و به همین دلیل
این دریا هم امواج فعلا و هم اینکه گلالوده. دوستای عزیزم خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونم که مثل همیشه از ما حمایت میکنید. امیدواریم که از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون مثل همیشه آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتونم هر جا که هستید باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا حافظ.